دخترم چطور هستی؟ خوب هستم. میخوای که سیوگی برات یگان چیز پخته کنه؟ گشنه نیستم. قدیر رفته. کجا رفته؟ نمیفهمم. بیازم مهمم نیست. چیزی که مهم است ای است که اقدر صحتش خوب بود که تانست بره، اما یک بار به دیدن من آمد. طبعا. وقتی در شفاخانه اولین بار چشمایم واز کردم او در فکرم آمد که پیش او برم. اما او چی کرد؟ بدونی که برم خبر بده خدا گم کرد رفت. شما حق به جانب بودین. به هر صورت خلاص شد.